قشنگ غرق پنیر. چش مرده رو واقعا در آورده بود، توی کیسه هم گذاشته بود. توش مال کارامل اینجا نگاه کن. حالا یه کارامل خاصیه اینجا. آره. سوئیس برزیل خوش اومدین. اومدم کمپو دو جورداو، یه شهری توی استان سائوپائولو، مرتفع ترین شهر برزیل. اینجا با 1600 متر ارتفاع از سطح دریا بالاترین شهر برزیل هستش که به سوئیس برزیل معروفه. معماری و همه چیز این شهر از خونه‌های سوئیس و جو کوههای آلپ الهام گرفته و واقعا این حسو داری که اومدی اروپا. تازه رسیدم، با دوستای خوبم شایان و سارا اینجا هستیم. یه شب قرار اینجا بمونیم، بریم با هم ببینیم سوئیس برزیل چجوریه. آب و هوای اینجا خیلی خنک‌تر از بقیه جاهای برزیل و سائوپائولو. زمستون برزیل اینجا امکان داره برف بیاد، به خاطر همینم خیلی جای محبوبیه واسه خود برزیلیا که تعطیلاتشون رو بیان اینجا. اون آب و هوا حس و حال اروپا رو بهشون میده که خب خیلی خنک‌تر میشه، چون معمولا مثلا برف و اینجور چیزا تو برزیل چیز عادی نیست که آدم ببینه، حتی توی زمستون خودشون. ماتاهورن یکی از کوههای خیلی معروف سوئیسه که شکلات معروف توبلرون که مثلث زرد معمولا تو فرودگاه ها و دیوتی فری همیشه هست، اونا فرم روش و اون سمبل روش رو از روی قله کوه ماتاهورن درست کردن. مغازه ماتاهورن هم الان دیدم، یادم افتاد که چند وقت پیشا این یکی از کارخونه‌های خیلی قدیمی و معروف سوئیسه که این شکلات رو درست میکنن و تولیدیشون رو برده بودن یه کشور دیگه، فکر کنم ترکیه یا یه جایی توی آسیا، که خب به خاطر پایین آوردن مخارج و جور چیزا و دولت سوئیس ممنوع کرده بود که عکس این قله ماتاهورن رو روی پکیجاشون بزنن، به خاطر اینکه میگفتن خب این که دیگه توی سوئیس تولید نمیشه و اجازه ندارین که عکس یه چیز سوئیسی رو روش بزنین. شایان پیشبند چرم نمیخوای؟ برای آشپزی. برای چه کاری آدم لازم داره اینو؟ شما که اهل سائوپائولو هستین، شایان چه موقعی میان اینجا؟ اینجا معمولا فصل سرما میان، به خاطر اینکه اون فضای مثلا اروپا تو فصل سرما. دیدی همه جا چراغونیه و همه جا مثل الان اینجایی که داریم می‌بینیم، به خاطر همین فصل سرما. فصل سرما یا فصل گرمای جای دیگه است. مثلا تو ایران وقتی گرمه اینجا سرده. برف اصلا تو برزیل اصلا برف نمیاد، می‌دونستی؟ حتی اینجا مثلا یعنی یخ میزنه، مثلا انگاری شبنم میشینه یخ میزنه، اونجوری میشه، ولی برف نمیاد. شراب داغ یا همون گلوواین معروف اروپای مرکزی، آلمان و سوئیس و اینا رو هم داره که موقع کریسمس خیلی
معروفه و می‌نوشن. Yes. بچه اومدیم اروپا. سارا مامان سوئیس. برزیل فوندوی پنیر بخوری، غذای معروف سوئیسی. ما میگیم فونجی اینجا تو برزیل. شما چی میگین؟ فوندو. فوندو. ما میگیم فونجی. اینجوری که این دونه میکنی این تو قشنگ غرق پنیر. غرق پنیرش میکنی قشنگ پر پنیر. دم دهن خانوم. اینجوری با پارتنر خود رفتار نکنید. در خانه تکرار نشود. یه شانس دیگه بهت میدیم شایان. دیگه جرأت نمی‌کردی تکرار کنی. با مزه دیگه اولش خدای باحال. ببین باره اینجا اینجوریه ها. تولد یه نفر که هست همه موقع رقصیدنه من همه خوشبختی محال خونه اونجاست خونه من جایی که هستی از انتخاب خودم بسیار پشیمونم. یه تو موقع ساخته سوال که رژیم چی رو میکنه. اومدیم یه پارک فوق‌العاده زیبا توی این منطقه. اسم زیبا اسم خیلی جذابی هم داره که شایان بهتون میگه. اسم اینجا هستش آمانتیک. من اسمش رو نمیشه بگم ولی خب اسمشه دیگه کارش نمیشه کرد. یه پارکیه به سبک آلمانی و فرانسوی و ژاپنی درست کردن. تو صفحه اینیم که ورودیشو بدیم بریم از نزدیک ببینیم. خب اینجا ورودی پارکه که به سبک ژاپنی درست کردن. خب از شوخی گذشته اسم اینجا از زبون بومی برزیلی میاد، از زبون توپی گوارانی که آمانتیکیرا به معنای کوههایی هست که گریه میکنن و به خاطر بارونهایی که اینجا میاد و جو و فضای سبزی که از این بارونا به وجود اومده این اسم روش گذاشتن که مخففش شده آمانتیک. این قسمت انگلیسی پارکه. من کجا رو دارم اشتباه میرم؟ یه مسیر بیشتر نیست. ببین دوباره اومدی اینجا رد چی ایمان رو نگید. بنبست بود آخه از یه جایی که اومدم نمیشد بیام. حالا تو برو. دنبال شما نبودم، دنبال راه رفتم. با مزه قسمت چین داره پارکش، آمازون، آمانتیک، آلاسکا. داخل خونه درختی. شایان مدل. من مدل خونه درختی هم. خونه رو اینجا بخری شایانم باش میده. روش میده. من اینجا به عنوان صاحب خونه میمونم. این شهر رو در ابتدا تو قرن 19 هم برای این ساختن که آب و هوای خیلی تمیزی داشته و مریضایی که مشکل تنفسی داشتن و بیارن اینجا که مثلا یه مدت زمانی اقامت داشته باشن. بعد همه معماری و خونه هاشو همه چیشو الهام گرفته از سبک اروپایی و آلمانی و سوئیسی، مخصوصا خونه های شیبدار و با بالکن های پر از گل و عین شهرستان ها و دهات های سوئیس و آلمان.
درست کردن و مثلا پوشیدن کاپشنای زمستونی، خوردن شکلات داغ، خوردن نوشیدن شراب گرم و اینا چیزاییه که مثلا یه جایی توی کشوری مثل برزیل فقط توی اینجا میتونی تجربه کنی، به خاطر اینکه آب و هواش اینجاست که اونقدر خنک میشه که بتونی از همچین فضایی هم لذت ببری. جمعیت اینجا 50,000 نفره، ولی توی تعطیلات کریسمس و تابستون به 250,000 نفر هم میرسه، چون بیشتر یه جای برای سپری کردن تعطیلات و اینا. مثلا اکثر خانوادهایی که وضع مالی بهتری دارن توی سائوپائولو اینجا مثلا خونه تعطیلاتشون رو دارن که توی تابستون یا قبل از کریسمس میان و اکثر آدمایی که اینجا زندگی میکنن کارشون و شغلشون تو همین مربوط به گردشگری و این چیزاست. من فیله میون با یک سس خیلی خاص به اسم ماماسیتا. من چیکن پارمیجان، سیب زمینی و من چی سفارش دادم؟ تو فیله میون سفارش دادی؟ فیله سافاری بود اسمش. آره. برنج مشکیه. برنج سیاه. خب اینجا ما رو دو الفانت کوه فیله و نقطه این شهر. الانم دم غروبه و اینجا بالای مرتفع‌ترین نقطه شهر یکم حضور فاز اپرسکی و اینا که بالای کوه و دیجی و اینا میاد یکم حالت اینو داره، یعنی اون خوراکی اینا میشن و کلی شروع و هوا هم یعنی نیم ساعت دیگه تاریک میشه. بچه شایان خیلی سال اینجا زندگی میکنه و سارا تقریبا یه ساله، نه؟ سارا نظر در مورد مردم اینجا چیه برزیلی؟ داشتیم نمیدونم چی بود، داشتیم حرف میزدیم بچه میگفتم آره زنهای اینجا کلن دارم وحشی حالا زیر بچه اینجوری میگن ولی خود زن وحشیه دیگه. بعد یکی از دوستامون داشت برامون داستانی تعریف میکرد که این زنه تو بیمارستان کار میکنه و گفت که کار میکردم، بعد یه زنه با پسره آمده بود، بعد پسره توی کیسه ای چشش تو کیسه بود. از این معلوم میشه که زنه چش مرده رو واقعا در آورده بود. حالا میگیم مثلا انشالله چشت در بیاد، چشش رو واقعا در آورده بود، واقعا توی کیسه هم گذاشته بود. کاری نکنین که چشمتون همسرتون مجبور بشه در کلا برزیلیات معروفن به تمپرامنت خیلی بالا دیگه، همه چی رو خیلی یعنی رفتارشون خیلی آتیشیه، حالا محبتاشون و عصبانیتشون همه چیشون رو خیلی پررنگ نشون میدن. شایان هم که زندگی می‌کنه، شایان کجایی؟ داره غذا میگیره. آقا اینجا یه شیرینی داره به اسم شوهوس. ببین چجوریه اینجوری یه جورایی مثل همون بامیه زولبیا بامیه کادی کلار یکی از یکی ها بچه ها اومدن عکس بگیرن، یه چیزی مثل تو همون زولبیا بامیه ماست ولی شیرین تر، خوشمزه تر. آقا خیلی کرسی. ببین من زیاد اهل شیرینی واقعا نیستم خب، ولی این یه چیز دیگه است. فکر کن یه زولبیاه که توش پر دوسیجی لیچیه توش پر کارامله. اینجا نگاه کنید ولی یه کارامل خاصیه اینجا. آره. شاید تو نظر در مورد برزیلیا چیه؟ برزیلیا آدمای مهربونی هن، خیلی شادن، ولی خب
یکم زناشون یکم زنا مردا یکم مثلا ریسپکت نداره، یعنی من ریسپکت داشتم مهمه، یکم سری خودمونی میشن، بهتره اینه سری خودمونی میشن. آره. خب نظر در مورد سوئیس برزیل چی بود؟ برام توی کامنت ها بنویس. از حال و هوای کوهستانی برزیل دارم میرم به سمت یک جایی فوق العاده متفاوت. توی فرودگاه سائوپائولو هستم، با 2 تا پرواز دارم میرم به مقصد بعدی که یکی از بیشک قشنگترین جاهای این کره زمینه. خیلی هیجان دارم میرم به آبشار ایگوازو توی مرز برزیل، آرژانتین و پاراگوئه. منتظر ویدیو بعدی از آبشار ایگوازو باش.